و اما راویان اخبار و ناقلان آثار و طوطیان شکر شیرین گفتار چنین به رشته تحریر در آورده‌اند که روزگاری پیرمرد و پیرزن فقیری در آسیاب خرابه‌ای زندگی می‌کردند. سالهای سال بود که پیرمرد پرنده می‌گرفت و به بازار می‌برد و می‌فروخت و از این راه زندگی فقیرانه‌اش را می‌گذراند. روزی از روزها وقتی رفت دامش را جمع کند، دید پرنده طلایی قشنگی به دام افتاده. پرنده را گرفت و خواست آن را در توبره‌اش بگذارد که یک دفعه قفل زبان پرنده وا شد و گفت: ای مرد، من چند تا جوجه دارم و الان منتظرند برایشان غذا ببرم. بیا و مرا آزاد کن، در عوض هر چه بخواهی به تو میدهم. پیرمرد گفت: ای پرنده طلایی، من آرزو دارم از زندگی در این آسیاب خراب خلاص شوم و با زنم در خانه خوبی زندگی کنم. پرنده طلایی گفت: آزادم کن تا تو را به آرزویت برسانم. پیرمرد پرنده طلایی را آزاد کرد. پرنده طلایی پیرمرد و پیرزن را به خانه قشنگی در کنار جنگل برد و همه جور وسایل آسایش و خورد و خوراک در آن خانه مهیا بود. پرنده طلایی گفت: این خانه و هر چه در آن است مال شما، با هم به خوبی و خوشی زندگی کنیم. بعد یکی از پرهایش را به او داد و گفت: هر وقت با من کاری داشتید این پر را آتش بزنید تا فوراً حاضر شوم. و خداحافظی کرد و پر زد و رفت. پیرزن و پیرمرد خیلی خوشحال شدند که بخت با آنها یاری کرد و زندگیشان از این رو به آن رو شد. دیگر هیچ غم و غصه‌ای نداشتند. صبح به صبح از خواب بیدار می‌شدند، با هم گشتی می‌زدند، بعد می‌آمدند و می‌نشستند رو ایوان، سماور را آتش می‌کردند و صبحانه می‌خوردند و باز در میان سبزه و گلها گشت می‌زدند و وقت می‌گذراندند تا ظهر شود و شب برسد. 2 سالی گذشت. یک روز پیرزن به پیرمرد گفت: تا کی باید تک و تنها در گوشه این جنگل سوت و کور زندگی کنیم؟ پیرمرد گفت: زبانت را گاز بگیر و این حرف را نزن. مگر یادت رفت در آن آسیاب خرابه با چه مشقتی صبح را به شب می‌رساندیم و شب را به صبح، و هر وقت برف و باران می‌آمد یک وجب زمین خشک پیدا نمی‌شد که روی آن بنشینیم و مجبور بودیم با کاسه و کوزه از زیر پایمان آب جمع کنیم و بیرون بریزیم؟ پیرزن گفت: نه خیر، اینطور هم که تو میگویی نیست. آدمیزاد قابل ترقی است و نباید قانع باشد. فوری پرنده طلایی را حاضر کن که فکری به حال ما بکند و الا در این بیابان و بین این همه جک و جانور دق میکنم. پیرمرد وقتی دید گوش زنش به این حرفها بدهکار نیست و هرچه به او بگوید فایده ای ندارد، رفت پر را آورد و آتش زد. پرنده طلایی الفور حاضر شد و گفت: چه خبر شده؟ پیرمرد گفت: از این زن بپرس. پیرزن گفت: ای پرنده طلایی، ما در اینجا خیلی ناراحتیم. مونس ما شده کلاغ و زاغچه و هیچ تنابنده ای دور و بر ما نیست که با او خوشوبش کنیم. ما را به شهر ببر که این آخر عمری مثل آدمیزاد زندگی کنیم و از این و آن چیز یاد بگیریم تا پس فردا که مردیم از ما سوال جواب کردن پیش خدای خودمان روسفید بشویم. پرنده طلایی گفت: اشکالی ندارد، اینجا را همینطور بگذاری و به دنبال من بیایی. پرنده آنها را به شهری برد و عمارت بزرگی در اختیارشان گذاشت که از شیر مرغ گرفته تا جان آدمیزاد در آن وجود داشت. پیرزن تا چشمش به چنین دم و دستگاهی افتاد ذوق زده شد و به پیرمرد گفت: دیدی هی میگفتم آدمیزاد نباید قانع باشد و تو همش مخالفت میکردی و نق میزدی. حالا اینجا برای خودت کیف کن. پرنده طلایی گفت: کار دیگری با من نداری؟ گفتند: نه، برو به سلامت. پرنده طلایی باز هم یکی از پرهایش را به آنها داد و خداحافظی کرد و رفت. پیرمرد و پیرزن زندگی تازهشان را شروع کردند. همه چیز برایشان آماده بود. روزها در شهر گشت می‌زدند، شبها به مهمانی می‌رفتند و خوش و خرم زندگی می‌کردند. 1-2 سال بعد پیرزن به شوهرش گفت: ای پیرمرد، حالا که این پرنده طلایی در خدمت ما هست و هر چه از او بخواهیم برای من آماده می‌کند، را به این زندگی قانع باشیم. پیرمرد گفت: تو را به خدا دست از سرم بردار و اینقدر ناشکری نکن که آخرش بیچاره می‌شویم. پیرزن گفت: دنیا ارزش این حرفا را ندارد.
یالا برو پر را آتش بزن که حوصله‌ام از این زندگی سر رفته. خلاصه زور پیرزن به شوهرش چربید. پیرمرد هم از روی ناچاری رفت، پر را آورد و آتش زد. پرنده طلایی حاضر شد و گفت دیگر چه خبر شده؟ پیرمرد گفت نمیدانم، از این پیرزن بپرس. پیرزن گفت ای پرنده طلایی، ما از این بحث خیلی ناراحتیم. پرنده پرسید چه مشکلی داری؟ پیرزن جواب داد دلم میخواهد شوهرم را حاکم این شهر بکنی و من هم بشوم ملکه. پرنده طلایی گفت اینجا را همینطور بگذارید و به دنبال من راه بیفتید. پرنده از روی هوا و آنها از روی زمین به راه افتادند. رفتند تا رسیدند به قصری که در آن وزیر و خزانه‌دار و کلفت و کنیز و جلاد دست به سینه آماده خدمت بودند. پرنده گفت از همین حالا شما صاحب اختیار این شهر هستی. اگر کاری با من ندارید دیگر بروم. گفتند برو به خیر و به سلامت. پرنده طلایی باز هم یکی از پرهایش را به آنها داد و خداحافظی کرد و رفت. پیرمرد و پیرزن در مدتی که حاکم و ملکه شهر بودند آنقدر خودخواه و خوشگذران شدند که به کلی مردم را فراموش کردند. پیرزن وقتی به حمام میرفت به جای آب تنش را با شیر میشست و بعد میگرفت در آفتاب میخوابید که چین و چروک پوستش صاف شود. یک روز پیرزن رفت حمام و آمد روی ایوان قصر، لم داد روی آفتاب. در این موقع تکه ابری در آسمان پیدا شد و جلوی آفتاب را گرفت. پیرزن عصبانی شد، شوهرش را صدا کرد و گفت ای ریش سفید، چرا این ابر جلوی آفتاب را گرفته؟ پیرمرد گفت من از کجا بدانم؟ پیرزن گفت یالا برو پر را بیاور و آتش بزن که با پرنده طلایی کار دارم. پیرمرد گفت این دفعه چه خیالی داری؟ پیرزن داد کشید حرف بیهوده نزن، زود کاری را که میگویم بکن و الا پوستم نرم نمی شود. پیرمرد رفت، پر را آورد و آتش زد. پرنده طلایی حاضر شد و گفت این دفعه چه میخواهی؟ پیرمرد گفت نمیدانم، از این پیرزن بپرس. پیرزن گفت ای پرنده طلایی، جلوی آفتاب نشسته بودم که این تکه ابر آمد و سایه‌اش را انداخت روی من. میخواهم فرمان زمین و آسمان را بدهی به من که بتوانم به همه چیز امر و نهی کنم. پرنده طلایی گفت اینجا را همینطور بگذارید و به دنبال من بیایید. پرنده از جلو و آن دو به دنبال او به راه افتادند. وقتی از شهر بیرون رفتند یک دفعه پرنده غیبش زد. هوا تیره و تار شد. باد تندی آمد و به قدری خاک و خاشاک به پا کرد که چشم را نمی‌دید. پیرزن و پیرمرد دست همدیگر را گرفتند و کورمال جلو رفتند تا رسیدند به آسیاب خرابه‌ای که قبلا در آن زندگی می‌کردند. پیرمرد آهی از ته دل کشید و به زنش گفت ای فلان شده، ما را برگرداندی جای اولمان، حالا برو کاسه‌ای پیدا کن و آب کف آسیاب را بیرون بریز که بنشینیم زمین و خستگی در کنیم.